ببین، نگران نباش. تا وقتی من زندم نباید نگران هیچ چیزی باشی. خدا بهتون خیر بده. زنده باشید. اون خیرش به همه میرسه. بله درسته، دقیقاً. رضا پسرم، تو چرا انقدر ساکتی؟ چون هنوز کار پیدا نکرده، میخوام براش نصر کنم کار پیدا کنه و عاقبت به خیر بشه. تو هم باید با مریم بیایید. باشه، ما که حتما میایم. ایشالله که حتما کار پیدا میکنی. برات خیلی دعا میکنم. ممنونم. زنده باشی دخترم. ببینم زیبا، فشار خونت عادی شد یا نه؟ بله خوبه. بفرمایید. رشید از آمریکا برام دارو فرستاده. عمر و سلامتی دست خداست.